بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. بحث امشب همان بحث تعبد یا عبادت هست. انسان به عنوان یک موجودی که از انس گرفته شده و توسط یک خالقی خلق شده نیازمند بوده در طول تاریخ تا یک خالقی داشته باشه و یک کسی به عنوان معبود کوره باید عبادت بکنه. ما بدون عبادت نمیتونیم زندگی بکنیم. ما بدون معرفت و شناخت یک ذاتی در این جهان هستی زندگی کرده نمیتونیم. مریضی هایی چون افسردگی، اضطراب، تشوشات ذهنی به سراغ ما انسان ها میآید اگر ما معبودی را عبادت نکنیم. روانشناسان از جمله بزرگترین محققان روانشناسی در عصر امروز به این نتیجه رسیدند که بیشتر انسان ها میتونن مریضی هایی چون اضطراب، افسردگی و تشوشات ذهنیشان را با داشتن یک معبود و عبادت معبود واقعی خلاص بکنن و این مریضی ها مداوا شود. خصوصا کسانی که بالاتر از 30 سال سن دارند نیاز اشد دارند که باید به معبودی وصل باشند که با عبادت او به آرامش برسن. ولی معبود در حقیقت چه هست؟ معبود همان مرکزیت جهان هستی هست، همان ذاتی هست که ما وقتی او را عبادت میکنیم از او انرژی میگیریم. حتی امروز در نتیجه جدیدترین تحقیقات روانشناسان و دانشمندان بخش یوگا که در بخش یوگا کار میکنند تمام حرکات نماز را در یوگا استفاده میکنن و حتی در تابلوی در یکی از مراکز یوگا در فرانسه دیده شده که عکسی از حرکات نماز از جمله رکوع، سجده و قعده و اینها گذاشته شده که گفته میشه این به عنوان همان نماد بزرگی از یوگا هست. ولی به ایده و نظریه ما نماز یوگا نیست، بلکه نماز یک تمرین قوی ذهنی، نماز یک تمرین قوی قلبی هست و نماز در حقیقت یک تمرینی هست که ما را میتونه به اوج آرامش و موفقیت برسانه اگر اون آرامش درونی را واقعا که احساس بکنیم و اون را به دست بیاریم. و عبادت با نماز، وقتی ما با نماز وارد عبادت میشیم به این مفهوم میشه که ما انرژی که مورد نیاز ما هست برای روح ما، انرژی که مورد نیاز هست برای ذهن ما، او را از طریق نماز دریافت کرده میتونیم. و انرژی 24 ساعته ما در طول یک دوران 5 وقتی نماز که 5 وقت باید نماز بخوانیم، برخلاف یوگا کارانی که 2 وقت یوگا میکنن. 2 وقت یوگا چقدر مؤثر بوده بالای انسان ها؟ 2 وقت یوگا میکنن، میگن ما به اون انرژی درونی رسیدیم، آرامش خود را حفظ کردیم، تمام کارهای خود را میتونیم انجام بدیم. ولی مسلمانان 5 وقت این کار را انجام میدن و این کار بالاتر از یوگا هم هست. حتی کلماتی که شما در نماز میخوانین با معنی و مفهوم عمیقی که داره میتونه انرژی قوی را از جهان هستی به سمت شما جلب بکنه. الله متعال در آیه 36 سوره نساء دقیقاً همین مسئله را به عنوان عبادت میفرماید. وعبد الله، شما الله را عبادت بکنید. وقتی انسان الله متعال را با روش‌های مختلف چون نماز، قرآن، معرفت و شناخت و تفکر عبادت میکنه به این آرامش درونی و همان انرژی که نیاز داره میرسه. ولا تشرکوا به شیئا، هیچ چیزی را به الله متعال شریک قرار ندین، چون در یک قلب یک ذات جا میشه و الله متعال قلب را به عنوان مکان که الله متعال لا مکان هست ولی به عنوان مثال قلب را نمادی قرار داده که نور الهی در قلب انسان گنجایش داره و جا میشه. بعد از این که انسان عبادت میکنه، با عبادت ها انسان باید به مرحله احسان برسه. مرحله احسان چی است؟ مرحله احسان
همان مرحله نیکوکاری هست. الله متعال در سوره بقره ما قبلا خواندیم، در آیه 177 می‌فرماید لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب. نیکویی این نیست که شما روحایتان را به مشرق و مغرب دور بتین، ولکن البر، ولیکن نیکویی من آمن بالله. اولین چیزی که در نیکویی شامل هست همون ایمان به الله متعال هست که گفتیم وعبد الله را عبادت بکنین. این بزرگترین نیکویی هست. و بعد نیکویی از این به مقام دومتر یا پایینتر قرار داره، همون نیکویی حسن بالوالدین است. و بالوالدین احسانا و به پدر مادرتان نیکویی بکنید. الله متعال مقام پدر مادر را بعد از مقام خود ذکر می کند. آنقدر عظمت داره پدر مادر که الله متعال احسان به اونها را بعد از عبادت خود در حقیقت ذکر کرده. در سوره اسراء آیه 24 هم الله متعال فرموده که ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما. از پدر مادر نرنجید. در مقابل پدر مادر حتی کلمه اف را استفاده نکنید. و اگر اونها را در کهنسالی پیدا کردید، تلاش بکنید پدر مادر از شما راضی باشد و هر خدمتی که از دستتان میآید برای پدر مادر انجام بدید. چون مقام پدر مادر همان گونه که به شکل مشهور شما میفهمید که بهشت زیر پای مادران هست و کلید بهشت دست پدران، پدر و مادر ارزش والایی برخوردار هستن و انسانی که میخواد نیکوکاری بکنه اولین نیکویش باید در مقابل پدر و مادرش باشه. این نیکویی میتونه لفظ خوش باشه، این نیکویی میتونه یک لبخند باشه، این نیکویی میتونه فرستادن پول باشه، این نیکویی میتونه غذا دادن و یا دارو و مداوا باشه. خلاصه هر آن چیزی که پدر و مادر نیاز داره، انسان باید تا حد امکان تلاش بکنه نیازهای اونها را برطرف بکنه. چه بسا انسانهایی هستن که بالای پدر و مادر ظلم میکنن، چه بسا انسانهایی هستن که پدر و مادر را از خانه بیرون میکنن، چه بسا انسانهایی هستن که قدر و ارزش پدر و مادر را نفهمیدن. زشت هست. انسانی واقعا انسان نیست که ارزش پدر و مادر را نفهمیده باشه. انسان نمیتونه به اوج کمال و معرفت برسه تا این که ارزش و اهمیت پدر و مادر را نفهمیده باشه. صحابی مشهور هست پیش پیامبر صلی الله علیه و سلم میآید و میگه من میخوایم که در غزوه اشتراک بکنم. بعد میگه در خانه چی داری؟ میگه مادر. میگه خدمت مادرش رو بکن. 3 بار برش میگه خدمت مادرت رو بکن. یعنی خدمت مادر حتی از غزوه و جهاد در راه خدا عظمت بیشتر دارن. ویس قرن یکی از بزرگترین و با شخصیت ترین کسانی هست که در عصر پیامبر صلی الله علیه و سلم زندگی میکرد، ولی هیچگاه دیدار پیامبر صلی الله علیه و سلم نصیب ویس قرن نشد. وقتی دیدار پیامبر نصیب ویس قرن نمیشه، به چی دلیل؟ به دلیل اینکه بارها و بار ویس قرن به پیامبر صلی الله علیه و سلم نامه میفرسته به اینکه یا رسول الله ما به دیدارت میاییم، و ویس قرن میگه که تو خدمت مادرت رو بکن. یعنی حتی دیدار پیامبر صلی الله علیه و سلم را اجازه نمیده ویس قرن به اینکه تو مادر کهنسالی داری و مادرت پیر هست، تو باید خدمت مادرت را بکنی. عظمت خدمت کردن به پدر و مادر و انسانی که به پدر و مادر خدمت میکنه، این بزرگترین و عظیمترین خدمت، این بزرگترین جهاد هست در راه الله متعال، این بزرگترین نیکویی هست، این بزرگترین صدقه هست. اگر کسی واقعا میخواد به اوج کمال، به دانایی، به بهشت الهی در آخرت برسه، همانو تا حد امکان باید است که برای پدر و مادر خدمت گذار باشه. که حتی اونجایی که ما وقتی کوچک بودیم پدر و مادر دردهای
زیادی متحمل شدن برای اینکه ما را بزرگ بکنن، در بزرگسالی باید ما هم دردهایی متحمل شویم تا اونها را بتونیم به دست خود نگهداری بکنیم و برایشان خدمتگزار باشیم. چون این یک چرخه هست. امروز اگر تو پدر و مادر داری، تا نیستی برای پدر و مادرت خدمت بکنی و کار نیکو انجام بدی، فردا خودت پدر هستی، فردا خودت مادر هستی. اگر امروز نیکی کردی، فردا برایت نیکی میکنن. اگر امروز نیکی نکردی، فردا برایت نیکی نمیکنه. اولادی خودت برایش نیکی نمیکند. قدر پدر و مادرها را بدانید. حتی در بخش تصوف صوفی ها یک مثل داشتن که شیخ، همون شیخ بزرگی که به دربار صوفی ها می بود، می گفتن که هیچ شیخی بالاتر از پدر و مادر نیست. یعنی کسی اگر می خواهد واقعا به یک مقامی برسه، اون شیخ واقعی برایش پدر و مادرش هست. و بعد این احسان بعد از عبادت الله متعال، بعد از اینکه نیکویی چون به پدر و مادر فراوان شد و به ذل قربا و برای خویشاوندان نیکویی بکنین. هر نیکویی که از دستتان میایه، تلاش نکنین که برای نیکو کردن و برای نیکویی کردن از مردم مزد بگیرین. تلاش نکنین برای نیکویی کردن ایره بفهمین که آیا من اگر این کار نیک را انجام بدم مفاد داره یا نه. فقط نیکویی بکنین، دستتون برای نیکویی کردن باز باشه. همه میفهمیم نیکویی چه هست، همه میفهمیم کار زیبا و عمل زیبا چه هست، ولی یک کمی همت نیاز داره برای انجام دادن. دنیای ما بر مبنای نیکویی ساخته شده، بر مبنای احسان ساخته شده و ریشه واقعی این زمین همانا احسان هست. انسانی که احسان و نیکویی میکنه میتونه در این دنیا خوب زندگی بکنه و در سرای آخرت هم که بهشت این دنیا بهشت میسازه برایش اون دنیا را. ولی کسی که اینجا نیکویی کردن نتونه و هر جایی که میخواست نیکویی بکنه، شیطان چون ریشش در بدی هست و از آتش ساخته شده ممانعت میکنه انسان را که نیکویی نکنه. شما اگر برای کسی لبخندی میزنید نمیگذاره، اگر برای کسی صدقه‌ای میکنین نمیگذاره، اگر برای کسی میخواین عمل خیری انجام بدین نمیگذاره. این باعث میشه که انسان شکست بخوره. والیتاما و نیکویی برای یتیمان و المساکین و مسکینان و جاره و برای همسایه حتی حق داره که انسان باید برای همسایه نیکویی بکنه. و جاره ذل قربا و همسایه‌ای که خویشاوندان هست یا همسایه خویشاوندی، یعنی همسایه‌ای که نزدیک هست مثل خویش یا خویشاوند است. و جار جنوب و همسایه‌ای که بیگانه هست. شما یک کسی دارین و میفهمین که اون نیاز به نیکویی داره، حالا در گفتار همه نیاز به نیکویی دارن، در عمل همه نیاز به نیکویی دارن و ما از ماده نیکویی ساخته شدیم. باید نیکویی هم خلق بکنیم و از وجود خود نیکویی تولید بکنیم و حسن و زیبایی. و صاحب بالجنب و همون کسی که صاحب هست به جنب، یعنی همنشین شما در کنار و نزدیک، و ابن السبیل و مسافر و ملکت ایمانکم و آنچه مالک شده دستانتان، یعنی کنیز. الله متعال حتی برای کنیزان دستور میده که شما برای کنیزان نیکویی بکنین که در درس گذشته خواندیم که میگه شما با کنیزان حتی ازدواج بکنین. اینقدر ارزش قائل هست الله متعال برای یک کنیز. ان الله و دقیق الله متعال لا یحب، دوست ندارد، من کان مختالا فخورا، کسی که او باشد بسیار بسیار خودپسند و فخر فروش، کسی که زیاد بر خود افتخار میکنه، کسی که زیاد غرور و تکبر میکنه و کسی که بسیار خودپسند هست. این صفت خوبی نیست. الله متعال رو دوست نداره و چون این انسان‌هایی طبعا شکست میخورن. الذین یبخلون، آنهایی که بخل میکنن، و یأمرون الناس بالبخل، و مردم را به بخل امر میکنن، و یکتمون و میپوشانند ما آتاهم الله، آنچه داده است ایشان را الله متعال، من فضله، از فضل و رحمت خود،
و اعتدنا و آماده کردیم للکافرین برای کافران عذاب مهینا، عذاب خار کننده. بخل بدترین صفت برای یک انسان هست. بخل مثال این میمونه که شما اگر با یک بخیل نزد کسی برین و او برای شما بگوید که اگر هر چیزی از من گرفتی از این دوستم 2 چندش رو بگیر. این چونین هست بخیل. یعنی بخیل به دست نمیاره. بخیل حاضر هست چیزی را از دست بچه تا اینکه آنچه شما دارید هم از دستتان برود. بخیل حاضر هست پول مصرف بکنه به ای که شهرت شما، محبوبیت شما را از پیشتان بگیره. بخیل حاضر هست به ای که بخل چنان او را از درون کور میکنه. حاضر هست بخیل که جان خود را هم از دست بده ولی آنچه شما به دست آوردین او را از پیشتان بگیره. اگر شما با یک بخیل در مسیر برین که پیش رویتان یک حاکم بیایه و بگه من از پیش شما چیزی میگیرم، بخیل میگه از پیش من اگر چیزی میگیری از دوستم 2 برابرش رو بگیر. بعد یک داستان هست میگه یک کسی با یک دوست بخیلش میرفت و یک حاکم گفت از پیش شما من باید چیزی بگیرم. او بخیل گفت هر چی از میگیری بگیر اما اول از من بگیر. بتون پادشاه گفت من هر چیزی که از نفر اول بگیرم از دومی 2 برابرش را میگیرم. گفت باشه. چون اون آدم بخیل بود گفت باشه از من بگیر از دومی هم 2 برابرش را بگیر. گفت از تو چی را بگیرم؟ که از دوست 2 برابرش را بگیرم. گفت از من یک چشم را بگیر. از دوستش تا 2 چشمش را بگیره از اون کسی که با او بخیلی می کند. پس چنان زشت هست این عمل که قلب انسان را کور می کنه و حتی الله متعال عذاب خار کننده برای بخیل و عذاب خار کننده برای کافر گفته در یک آیه. یعنی بخیل و کافر را الله متعال در یک آیه بحث می کنه کنار هم بخیل و کافر را بحث میکنه برای هر دوش عذاب خار کننده در نظر گرفته. اما والذین ينفقون اموالهم و اما کسانی که خرج میکنند اموالشان را رعاء الناس به خاطر ریا برای مردم که چند صفت زشت، صفتهای سیئه 10 تا هستند در کل در وجود ما و در بدن ما. این صفتها هستند و یکی از ماموریت‌های ما این هست که 10 صفت سیئه و بد را تبدیل بکنیم به 10 صفت حسنه و نیک و زیبا که اولین صفتش صفت بخل بود. صفت بخل یک صفت بد هست، انسان نباید بخیل باشه. دومین صفت سیئه که در وجود انسان هست صفت ریاکاری هست. والذین ينفقون اموالهم، طرف مال خود را خرج میکنه اما به خاطر چی؟ به خاطر ریاکاری. اونی که ریاکار هست، ریا مثل آتشی میمونه که وارد اعمال صالحه شما میشه و تمام اعمال صالحیتان را آتش میزنه و خاکستر میکنه. انسان با ریا نمیتونه به جایی برسه. بعضی انسان ها مال خود را خرج میکنه ولی به خاطر رعاء الناس، به خاطری که مردم مرا بگن این آدم خوب هست. اگر این ریا در اعمال باشه، اگر در گفتار باشه، اگر در انفاق باشه، هر چیزی باشه، در عبادت باشه، تو عبادت رو باید برای خودت بکنی، انفاق رو باید برای خود، عمل صالح رو باید برای خود بکنی. ولا یؤمنون بالله، و ایمان نمی آورند به الله، ولا بالیوم الاخر، و نه به روز آخرت. یعنی انسانی که ریا میکنه او ایمانش به الله و به روز آخرت ایمان قوی نیست. انسانی که ریا میکنه باید دیگران مرا ببینن، پس الله را در نظر نداشته. یعنی ای که ایمان از به الله متعال و روز آخرت ایمان قوی نبوده و به این دلیل اون ریا تبدیل میشه
به یک آتشی که تمام اعمال صالحیش را خاکستر میکنه. و من یکل شیطان له قرینا، و کسی که باشد برای از او شیطان قرین یا دوست یا نزدیک، که به انسان ریاکار چنین هست. انسان ریاکار چنین هست، مثل این هست که یک شیطان دوست او باشد. فساء قرینا، پس چه بد دوستی هست، پس چه بد دوستی هست که شیطان دوست و انسان شده و او را واداشته بر ای که او ریاکاری بکنه. و ماذا علیهم، و چی چیز هست بر ایشان، لو آمنو، اگر ایمان بیاورند بالله، به الله متعال، و الیوم الاخره، و به روز آخرت، و انفقوا، و بعد خرچ بکنند. یعنی شما قبل از اینکه انفاق بکنین، قبل از اینکه صدقه بکنین در راه الله متعال، اول شما ایمان بیاورین به الله و به روز آخرت، و بعدش انفقوا مما رزقهم الله، بعد از او انفاق بکنن از آن چی الله متعال به اونها روزی داده. و کان الله بهم علیما، و هست الله متعال به اونها دانا. اول دنبال ایمانتان باشید، ایمانتان را قوی بسازید، برین دنبال اون باور قلبیتان باشه، او را قوی بسازید، بعدش باز میتونین انفاق بکنین. اول ایمان مهم هست. ان الله لا یظلم، الله متعال ظلم نمی کند، مثقال ذره، به اندازه یک ذره، به اندازه یک ذره هم الله متعال ظلم نمی کند. و این تک و حسنتا، و اگر باشد حسنه‌ای یا نیکویی که انسانی نیکویی را انجام داده باشد، یک ذره کوچک نیکویی باشد، یضاعفها، الله متعال او را 2 برابر می سازد، چند برابر می سازد. و یؤتی، و می دهد من لدنه، از نزد خود، اجرا عظیما، اجر بسیار بزرگ و عظیم. نیکویی می کنید، اگر چه نیکویی ها کوچک باشد، نیکویی کوچک با ایمان قوی و اعتماد قلبی بهتر از این هست که انسان نیکویی بزرگ بکنه با ریا و با بخل و با تکبر و غرور و صفات سیئه. یک ذره نیکویی بکنین، ولی از صدق و اخلاص درونی و از پاکی قلب، بدون ریا، بدون اینکه به مردم نمایش بدیم، بدون اینکه در دل ما بخل باشه. این نیکویی خیلی شرف داره و زیبا هست. الله متعال این نیکویی کوچک را به شما تبدیل به بزرگ میکنه. فکیف، پس چگونه، اذا جئنا، زمانی که بیاوریم من کل امت شهید، به شهید برای هر امت یا از هر امت یک گواهی، و جئنا بک، و بیاریم تو را علی هؤلاء شهیدا، بر این مردم شهید و گواه. برای تمام امت پیامبرانشان گواه هست و شهید، و برای امت آخر پیامبر صلی الله علیه و سلم به عنوان شهید و گواه هست، و برای پیامبران دیگه هم پیامبر ما گواه هست صلی الله علیه و سلم. سبحان الله، عظمت پیامبر صلی الله علیه و سلم رو ببینید، چقدر این عظمت زیاد هست که برای پیامبران دیگه این گواه و شهید هست. یومئذ، در آن روز، یود الذین کفروا، آرزو میکنن کسانی که کفر کردن و عصوا رسول و نافرمانی کردن پیامبر را، لو تسوا بهم الارض، اگر یکسان میشدند آنها با خاک زمین، ولا یکتمون الله حدیثا، و پنهان نمی کردند الله متعال را، سخنش را. سبحان الله، سبحان الله. الله متعال می فرماید در اون روز، در روز قیامت، تمام ملحدین و غیر مسلمانان و کسانی که آیات الهی را می فهمند و پنهان می کنند و استهزا می کنند بشنوند که این سخن برای اونهاست. چقدر الله متعال تعریف زیبا کرده از این مردم، چقدر الله متعال میفهمیده، چقدر فهم دانش قوی و تعریف زیبا الله متعال
از این ملحدین و غیر مسلمانانی که استهزا میکنن و آیات الهی را پنهان میکنن کرده. میفرماید در آن روز آرزو میکنن ملحدین و غیر مسلمانان و کسانی که عصیان و نافرمانی پیامبر صلی الله علیه و سلم را کردن، ای کاش ما با خاک زمین یکسان می شدیم. ای کاش ما در زمین با خاک یکسان می شدیم در دنیا. این بر ما بهتر بود تا این که بیاییم مسخره بکنیم و استهزا بکنیم و چیزی از آیات الهی را به مردم اشتباه بخوانیم و از مردم پنهان بکنیم. سبحان الله. واقعا روزی میرسه که اینها این آرزو را بکنن. روزی میرسه که اینها این آرزو را میکنن. یا ایها الذین آمنوا، ای کسانی که ایمان آورده اید، لا تقربوا الصلاة، نزدیک نشوید نماز را، و انتم سکارا، و در حالی که شما سکر هستید یا مست هستید، حتی تعلموا، تا این که بدانید، ما تقولون، آنچه میگویید، ولا جنبا، و نه جنوب. اگر شما مست باشین و اگر جنوب باشین نماز را نزدیک نشوین. نماز برای مست و برای جنوب نیست. این آیه حرمت شراب هست که در بحث سوره بقره ما بحث حرمت شراب داشتیم. به صورت مفصل حرمت شراب را بیان کردیم که الله متعال شراب را حرام می کند و در اونجا این آیه را تفسیر و شرح کرده بودیم. ایزایی که نیدن بحث سوره بقره حرمت شراب را باز ببینن. ولا جنوبا و نه جنوب. این دو حالت به نماز شما نزدیک نشید، الا مگر عابر السبیل، شما مسافر راه باشین، حتی تغتسلوا، تا اینکه غسل بکنید. مگر اینکه شما در حالت سفر باشید. یک آدم در حالت سفر هست، آب نمیتونه پیدا بکنه و این جنوب میشه، چه کار میکنه؟ تیمم میکنه و نماز خود را ادا میکنه. ولی بهتری است که آب پیدا بکنه و غسل بکند. و این کنتم مرضا، و اگر باشید مریض، او علی سفر، یا به یک سفری، او جا احد منکم، یا بیاید یکی از شما را، من الغائط، از توالت یا من غائطتان، او لامستم النساء، یا شما مساس کرده باشید زنانتان را، فلم تجدوا ماء، و آب پیدا نکنید. طرف مساس کرده خانم خود را، جنوب شده. طرف جنوب شده در شب، یا هم طرف یک فردی هست غائطش بیرون شده، یا هم یک فردی هست که مسکر بوده، یعنی شراب نوشیده و مست شده، باید آب پیدا بکنه، غسل بکنه، باید نماز بخونه. ولی اگر حالتی شد فلم تجدوا ماء، حالت استثناء که اگر شما آب را پیدا نکردید، فتیمموا، پس شما تیمم بکنید. آب پیدا نشد، تیمم میکنید. تیمم چی است؟ تیمم همان به معنای قصد هست. تیمم به معنای نیت یا قصد هست. شما دستانتان را 3 بار به یک خاک پاک میزنید و دستانتان را تا اینجا و 3 بار میزنید روی چان را با تیمم به نیت پاکی. حتی اگر شما جنوب باشین، آب اگر پیدا نکنین، این کار را انجام بتین، نماز سرتان روا هست و شما از جنابت بیرون شدید. فتیمموا، پس شما باید تیمم بکنید، صعیدا طیبا، یعنی به یک زمین یا خاک پاک. خاکی که تیمم میکنید باید پاک باشد. فامسحوا، پس شما مسح بکنید، به وجوهکم، بر روهایتان، و ایدیکم، و دستانتان. به وجوهکم و ایدیکم، بر روها و دستانتان خاک را مسح میکنید، تیمم میشه. ان الله کان غفورا عفوا غفورا، هر آیین الله متعال هست عفوا، عفو کننده، غفورا هم به معنای آمرزنده یا بخشاینده.
گذشت میکند گناهانتون و گناهانتون الله متعال میبخشه. الم تر، آیا ندیدی الی الذین ها، در تیمم نیت کردن فرض هست. شما اگر در تیمم نیت میکنین، نیت خود تیمم به معنای قصد یا نیت کردن هست. نیت فرض هست که شما نیت بکنین. الم تر، آیا ندیدی الی الذین، بسوی کسانی که اوتو داده شدن نصیبا یک حصه من الکتاب، از کتاب را، یشترون الضلالة و یریدون ان تضلوا سبیلا. آیا نیدی برای کسانی که اونها نصیب یا بهره ای از کتاب برشان داده شد ولی اونها یشترون الضلاله هستند، یعنی گمراهی را خرید میکنند، و یریدون ان تضلوا سبیلا، و اراده دارند که راه را برای مردم گم بکنند. والله اعلم، و الله متعال میداند به اعدائکم، به دشمنان شما. دشمن شما همین چنین انسان ها هستند دیگه. و کفا بالله، و کافی است که الله متعال ولی دوست شما باشد. و کفا بالله نصیرا، و کافی است الله متعال نصرت کننده مسلمان ها باشد. دشمن ها که وجود داره ولی الله متعال کافی است که دوست مسلمان باشه، دوست انسان باشه. الله متعال کافی است که نصرت کننده باشد. من الذین، از کسانی که هادو یهود شدن، یحرفون الکلم، به انحراف میبرند، تحریف کردند، تغییر دادند، تغییر میدهند کلام را عن مواضعه، از جایگاهایش، و یقولون، و میگویند. یهود قرآن را تحریف کرد، تغییر داد، تورات را ببخشین، و میخواهند که قرآن هم تغییر بدن ولی نمیتونن. تورات را تغییر دادن. و یقولون، و میگویند سمیعنا، شنیدیم، و عصینا، و نافرمانی کردیم. شنیدند که شنیدند ولی نافرمانی کردند. میگویند که شنیدیم ولی نافرمانی کردند. شنیدند ولی نافرمانی کردند. واسمع و بشنو، غیر مسمع، در حال اینکه غیر شنوا باشی، و راعنا، و فرمان بردیم، لینن، بسیار نن، به السنتهم، به زبانهایشان، و طعنا فی الدین، و طعنه بر دین، یعنی همیشه طعنه زنان هستند بر دین. ولو انهم، و اگر ایشان قالو گفتن سمیعنا، شنیدیم، و اطعنا، و اگر اونها گفتن که شنیدیم و اطاعت کردیم، واسمع، بشنو، و انظرنا، و نظر کن ما را، لکان خیر لهم. تا این که میگفتن سمیعنا و اطعنا، میگفتن واسمع، بشنو، و انظرنا، و نظر کن ما را، میگه خیر، بهتر بود برایشان. و اقوام، و قویتر، ولیکن لعنهم الله، لعنت کرد ایشان را الله متعال، بکفرهم، به کفرشان، فلا یؤمنون، پس ایمان نمی آورند، الا قلیلا، مگر اندکی از ایشان ایمان می آورند. اکثریت یهود ایمان نمی آورند. اندکی از یهود ایمان می آورند ولی اکثریتش از یهود ایمان نمی آورند. چرا؟ چون میگن شنیدیم ولی اطاعت نمی کنند. از پیامبر می شنوند، اطاعت نمی کنند. خب اگر بشنوی اطاعت نکنی که مفاش نداره. باید از وقتی می شنوی اطاعت بکنی، وقتی می شنوی عمل بکنی. شنیدن نیاز به عمل کردن هم داره. یا ایها الذین، ای کسانی که اوتو الکتاب، داده شده است اونها را کتاب و صاحب کتاب هستند، آمینو به ما نزلنا، ایمان بیاورید به آنچه ما نازل کردیم، مصدقا لما معکم، که این تصدیق کننده هست آنچه با شما هست. قرآن را ایمان بیاورید، ای یهود، ای نصارا، ای صاحبان کتاب، قرآن را ایمان بیاورید.
چرا؟ چون قرآن کتاب شما تورات، چون قرآن کتاب شما انجیل را تصدیق میکنه. میگه درست هست، ولی در آیه قبل گفت شما کتابتون را تغییر دادید. چون تغییر دادید او را الان منسوخ میکنه، میگه از این استفاده کنید. اون را تغییر دادید، دیگه قابل استفاده نیست. من قبل، پیش از این که ان نطمس، شما باید بیاورید. من قبل، پیش از این که ان نطمس، محو بگردانیم، وجوها، چهره هایی را، فنردها علی ادبارها، و برگردانیم آنها را به گذشته هایشان یا به پشتشان، او نلعنهم، یا لعنت بکنیم آنها را، کما لعنا اصحاب السبت، چنانچه لعنت کردیم اصحاب یا صاحبان سبت یا شنبه را که در بنی اسرائیل بودند. به اهل کتاب، یهود امروز، نصارای امروز هم ای حرف قرآن هست. به این به قرآن ایمان بیاورید. قرآن کتاب‌های شما را تصدیق می‌کند. اگر ایمان نیاورید، روح‌هایی را ما محو می‌گردانیم و روح‌هایی را بر می‌گردانیم به گذشته‌های جاهلیت و لعنت الله متعال. میگه ما لعنت خود را بالای اونها می‌فرستیم و کان و هست امر الله مفعولا، امر الله متعال مفعولا، یعنی فعل شونده و انجام گیرنده، چون انجام میشه. ان الله، هر آینه الله متعال، لا یغفر، هرگز نمی بخشد، ان یشرک به، این که شریک مقرر بکنید به او چیزی را، و یغفر ما دون ذلک، و می بخشد آنچه بغیر این هست. تنها گناهی که الله متعال اون گناه را نمی بخشد همون گناه شرک هست. اگر شما چیزی را به الله متعال در قلبتان، در نیتتان، در افکارتان، در احساستان، در قلبتان چیزی را با الله شریک داشته باشین، به اندازه ذره‌ای هم باشه، این گناه بزرگ و کبیره‌ای هست که الله متعال این گناه را نمی بخشد. و یغفر ما دون ذلک، و هر چیز غیر این را می بخشه، لمن یشاء، برای کسی که بخواهد. اگر کسی بخواهد از الله متعال استغفار بکند و الله متعال بخواهد گناه او را طبعا می بخشه. و من یشرک بالله، و کسی که شرک بکند، یعنی کسی را بیاره در پهلوی الله متعال یک جا بکنه و شریک قرار بده، و من یشرک بالله فقد افترا اثما عظیما، به تحقیق او افترا کرده یا بافته یا ایجاد کرده گناه بسیار بسیار عظیم و بزرگ را. خیلی عظیم هست گناه شرک. این شرک تنها در بیرون نیست. انسانی که در قلب خود یک چیزی از محبت دیگری را در پهلوی محبت الله متعال داشته باشه، شرک میشه. انسانی که بجز از الله متعال به جای دیگه وابسته باشه، شرک میشه. و اگر انسانی در عبادات خود، در عقیده خود چیز دیگه را داشته باشه، ملا فلانی را، امام فلانی را، نمیفهمم، حتی پیامبر باشه، او را در قلب خود داشته باشه و در پهلوی خدا قرار بده، حضرت فلانی، که حتی یک تعداد مردم شرکشان به این هست که مردگان را پرستش میکنه، اونها طلب میکنه، اینها کلش مربوط شرک میشه و شرک اکبر هست. ایره الله متعال بخشش نمی کند.
علم ترى آیا نیدی الذین بسوی کسانی که یزکون تزکیه می کنند انفسهم نفس هایشان را. آیا ندیدی بسوی کسانی که با پاکی نفس های خود را تزکیه می کنند و ستایش می کنند؟ ستایش خود را می کنند. بل الله یزکی من یشاء، بلکه الله متعال پاک می کند کسی را که بخواهد. یعنی انسان نباید خودنما باشه. یکی از اوصاف بد و زشت خودنمایی هست. طرف 4 دانه ذکر یاد گرفته، 4 دانه آیه قرآن یاد گرفته، خیلی خودنما شده و فکر میکنه که پاکترین انسان من هستم. درست نیست. الله هر کی را بخواهد تزکیه میکند. ولا یظلمون فتیلا، و به اندازه فتیل بالای کسی الله متعال ظلم نمی کند. فتیل چی را گفته میشه؟ فتیل همان خرما را اگر باز بکنین یک تار یا نخ بسیار کوچک هست که توسط از او خرما بزرگ میشه. به اندازه اونو هم الله متعال بالای کسی ظلم نمی کند. انظر، نظر کن، کیف، چگونه یفترون علی الله الکذب، افتراه میبندند، دروغ میگویند، غیر مسلمانان و ملحدین به الله متعال دروغ. و کفا و کافی است بیهی به آن اثم مبینا، گناه آشکار. گناهشان آشکار هست دیگه، همین برشان کافی است. الم ترى آیا نیدی الذین، برای کسانی که اوتوا نصیبا من الکتاب، نصیب یک حصه از کتاب به اونها داده شده. بعضی از اونها، بعضی از یهودیان و عیسویان چنین هستن، حصه از کتاب به اونها داده شده. یؤمنون بالجبت و الطاغوت، ولی اونها ایمان می آورند به بت، ایمان می آورند به طاغوت. و یقولون للذین کفروا، و میگویند برای کسانی که کافر شدند، ها اولای اهدا، اینها کسانی هستند که هدایت می کند، من الذین آمنوا، از کسانی که ایمان آورده اند، سبیلا، و راه را. یهود و عیسویان و نصارا اینقدر بد میشن بعضیایشان و بعضی گروه هایشان به حد پست میشن که کتاب برشان داده شده ولی به بت ایمان میآورند، به طاغوت ایمان میآورند و بعدش میگویند که کسانی که کفر ورزیدند اینان هدایت یافته ترند، این کافران رایشان بهتر است. که امروز ما می‌بینیم خیلی یهودیان و عیسویان چنین هستند نسبت به کسانی که ایمان آورده اند. الله متعال می‌فرماید اولئک آنان الذین، کسانی هستند که لعنهم الله، لعنت کرده است آنان را الله متعال. و من یلعن الله، و هر کی را لعنت کند الله، فلن تجد له نصیرا، هرگز نمییابد برایش نصیر و یاور، کمک کننده ای. ما از دست رفتن کسی برایشان. بعضی از یهود و نصارا طوری هستند که الله متعال میفرماید ام لهم نصیب من الملک، برای اونها فرمان روایی و ملکیت هست. فاذن، پس در آن صورت لا یؤتون الناس نقیرا، نمیدهند برای مردم به اندازه نقیر. نقیر چی را گفته میشه؟ به اندازه همون گودی پشت خسته خرما. خسته خرما را دیدیم در پشت خسته خرما یک گودی هست. به اندازه اونو هم الله متعال مثال میدونه که برای مردم چیزی نمیدهند. ام یحسدون الناس، یا حسد میورزند مردم را، علی ما آتاهم الله من فضل، با آنچه داده است با آنها الله از بخششش. فقط آتینا آل ابراهیم الکتاب،
و تحقیق ما دادیم آل ابراهیم کتاب و حکمت و آتیناهم ملکا عظیما و دادیم ایشان فرمانروایی بسیار بزرگ. فمنهم من آمن به، پس از اون کسانی بود که ایمان آوردند. فمنهم من آمن به، و اونها کسانی بود در بینشون که ایمان آوردند. و منهم من صد عنه، و از آنها کسانی بودند که روی برگشتاندند. و کفا به جهنم سعیرا، و کافی است که برای کسانی که رو برگشتاندند، ایمان واقعی و اسلام واقعی نداشتند، جهنم برایشان کافی هست که آتش افروخته هست. ان الذين كفروا، هر آینه کسانی که کفر کردند به آیاتنا، با آیاتهای ما، سوف نصلیهم نارا، به زودی در می آوریم، می سوزانیم اونها را در آتش، کلما نضجت، پس هرگاه که بسوزد، جلودهم، پوستهایشان را، بدلنا جلودن، بدل می کنیم پوستهای جز آن، لیذوقوا العذاب، تا بچشند عذاب را. انشاءالله یک بحث علمی هست ایایه که فردا شب در جلسه جدید بیشتر روی مسئله و مسائل علمی جلد که چگونه تبدیل میشه در جهنم و اینها انشاءالله بحث خواهیم داشت. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین. آمین.